Rahim. Assalamu alaikum, dear students. I hope all of you will be doing well. It is the continuation of our microeconomics after the Eid. I hope all of you would have enjoyed your Eid very well. Today we will be talking about the chapter number 4, right? We finished so far 3 chapters, and today we will be starting the chapter number 4. The title of the chapter is Supply Theory. In this chapter, we will be trying to understand the concept of supply. معنی supply ارزا است، یعنی یک تقاضا است و یک ارزا. تقاضا را خلاص کردیم و امروز سر ارزا صحبت میکنیم در این چپتر که ارزا چی است و ارزا کدام فکتر ها است، کدام عوامل است که ارزا را زیر تاثیر میاره. So we will be talking about those factors which affect the supply of a product. There are other concepts of supply also which we will be trying to understand in this chapter. Before starting this chapter, let me remind you about the concept of a market. I hope you remember the definition that a market is a place where buyers and sellers meet and carry out a transaction. مارکت یک جای است که همونجا تقاضا کننده ها و عرضه کننده ها یک جا میشه و یک ترانزکشن به وجود میاره. ترانزکشن به این معنی که یک معامله میکنه. پرودکت یک کس پرودکت میخره و دیگر کس پرودکت میفروشه سر یک پرایسی که قابل قبول می باشه هر دو جانب. That is basically market. So we studied that market, that it is a place where buyers and sellers meet and they carry out a transaction. Now we finished the buyer behavior, that was buyers always demand for a product. So we finished demand. Now today we are talking about the supplier. Supplier will always supply a product. The job of the supplier is to supply the product. So what is supply? We will be trying to understand that in this chapter. So starting with the definition of supply, supply cheers. Supply is defined as the quantity of a product that a producer is willing and is able to offer to the market at a given price in the given time period. It's called supply. Supply یعنی ارزا چی است؟ ارزا میگه quantity of a product، مقدار یک پرودکت است که اموقا یک پرودیوسر یا تولید کننده میخواه، اینجا willing میخواه یا رضایت داره که او رو چی کنه؟ تولید کنه و دیگه چی داره؟ and able to offer و ظرفیت تولید را داره یا ظرفیت عرضه را داره که در سر یک پرایس مشخص و در یک تایم مشخص او رو در مارکت چی کنه؟ یعنی آفر کنه. ایره سپلای میگه. ایره چی میگه؟ سپلای. آفر مطلب پیش کردن. ها اینجا سه چیزا مهم است در این تعریف مثل دیماند واره. اینجا willing to offer، willing یعنی رضایت، باید یک تولید کننده باید رضایت داشته باشه، یک وانت داشته باشه، خواهش داشته باشه که پرودکت پیش کنه در مارکت. دیگه چی داشته باشه؟ ابیلیتی داشته باشه، ظرفیت عرضه را داشته باشه، یعنی میتونه که اموقا یعنی پرودکت تولید کنه و در مارکت چی کنه؟ پیش کنه. دیگه تایم پیرید ای بسیار مهم است که اموز زمان که ای میخواه و میتونه باز دو وقت ای میتونه که ارزا کنه. اگر امو تایم تیر شوه بعد از او اگر ای چی داشته باشه؟ ظرفیت تولیدم داشته باشه و وانتم داشته باشه، البته زمان نباشه باز نمیتونه که ارزا کنه. یعنی این تعریف است. خب در این تعریف سه چیزا مهم است. There are 3 things important in this definition. First, the producer should have a willing to offer, and second, the producer is able to offer, و third, time period. بطور مثال ما یک مثال اینجا میتونم فرض کنین
ما تولید کننده چوکی هستیم. ما میخوایم که 400 چوکی را در مارکت در این هفته عرضه کنیم. زمان ما مشخص شد، امی هفته است، سه شد تایم مشخص شد. ما میخوایم که امی 400 چوکی را در مارکت ببرم و بفروشم، این ما عرضه کنیم. و اینجا سوال دیگه ای است که آیا ما ظرفیت 400 چوکی تولید کردن را دارم یا ندارم. اگر ظرفیت تولید کردن را دارم، خب ما میتونیم که 400 چوکی را جور کنیم و او را در امی هفته ای را در مارکت ببریم، پیش کنیم به خاطر فروخت کردن. باز ای را عرضه میگه. ای را چی میگه؟ عرضه، سپلای. صحیح شد؟ خب سپلای کرو چی است؟ سپلای کرو یک گراف است. در این گراف چی است؟ در این گراف یک خط است که او خط را سپلای کرو میگه. کرو اینجا به معنی خط است، خط منحنی. البته ضروری نیست که هر وقت منحنی باشه. اینجا در اقتصاد وقتی که شما کرو را شنیدین، این به این معنی نیست که همیشه منحنی باشه. البته یک خط است که در گراف جور میشه. اینجا سپلای کرو چی است؟ یک گراف سپلایی است که سپلای چه رقمی کرو داره در گراف یا چه رقمی جور میشه. سر از صحبت میکنیم. خب اول کانسپتشون این است که امی گراف چی نشان میده؟ Supply curve shows positive relationship between price of the product and quantity supply of the product, keeping other factors constant. یعنی تمام دیگه عوامل که یک عرضه را زیر تاثیر میاره، اونا امو تمام عوامل را ثابت میسازیم، فقط پرایس پرودکت را میگیریم و تاثیر سر عرضه را میبینیم. باز اینجا دو وریبل شد، یک پرایس پرودکت شد و یک عرضه شد، یعنی کوانتیتی سپلای شد. باز بینشان تعلق امو ربط که از او مثبت است. یعنی اگر پرایس زیاد باشه در مارکت، عرضه هم زیاد می باشه و اگر پرایس کم می باشه، عرضه هم چی می باشه؟ کم می باشه. اینجا نشده که there is positive relationship. positive چی معنی؟ که اگر پرایس بلند باشه، سپلای هم بلند میشه و اگر پرایس کم میشه، سپلای هم کم میشه. خب چرا اینجا دلیل چی است؟ چرا پرایس وقتی که زیاد باشه عرضه زیاد می باشه و چرا پرایس وقتی که کم می باشه عرضه کم می باشه؟ اینجا دلیلشان پروفیت است. یعنی همیشه یک تولید کننده میخواد که پروفیت خدا یا مفاد خدا مکسیمایز کنه. مکسیمایز به این معنی که بلند ببره و در کدام حالت ای میتونه که پروفیت را بلند ببره؟ فقط در امو حالت وقتی که امی تولید کننده زیاد پرودکت را بفروشه سر زیاد پرایس. وقتی که سر زیاد پرایس می فروشه، زیاد عاید از مارکت به دست میاره. وقتی که زیاد عاید به دست آورد، باز اینجا پروفیتشان هم چی می باشه؟ زیاد می باشه. یعنی دلیل مثبت ریلیشنشپ یا امو پازیتیو ریلیشنشپ دلیلشان چی است؟ پروفیتابیلیتی است که پرودیوسر میخواد که زیاد پروفیت به دست بیاره. به او خاطر وقتی که پرایس بلند میشه، عرضه هم بلند میشه و پرایس کم میشه، عرضه هم کم میشه. اینجا اکثر سوال پیدا میشه، شاگرد اکثر سوال میکنه که استاد اگر پرایس بلند شوه دیگه طرف تقاضا کم میشه، باز چطور پرودیوسر میتونه که زیاد عرضه را سر زیاد پرایس چی کنه؟ بفروشه. یعنی تقاضا دیگه طرف کم میشه. خب جواب ای است که وقتی که پرایس بلند میشه، این با این معنی نیست که کل کنزیومر ها یا تقاضا کننده ها در دیگر روز تقاضای خود کم میکنن. نه، تقاضا کم کردن یک رفتار است که زمانگیر است. 2 هفته گرفته میتونه، 1 هفته گرفته میتونه که وقتی که پرایس بلند میشه کل مردم در یک روز تقاضا را کم نمیکنه. یعنی به او خاطر پرودیوسر اینجا میفهمه که ابی پرایس که در مارکت بلند رفته، امی قیمت که بلند رفته، دلیلشان چی است؟ زیاد تقاضا است که مردم تقاضا را زیاد داره. به او خاطر پرایس هم چی است؟ بلند است. و اینجا پرودیوسر تشویق میشه که زیاد تولید کنه پرودکت و زیاد ببره و عرضه کنه و زیاد بفروشه که عاید چی کنه؟ مکسیمایز کنه. خب این اکسپلینیشن امی سپلای کرو است. بیا که ببینیم که امی سپلای کرو چطور جور میشه. ما اینجا فرض کنیم اینجا سپلای اسکیجول. سپلای اسکیجول مطلب سپلای تیبل. امی یک تیبل جور کردیم، یک
टेबल چی است پرایس of the product اینجا ذکر شده یعنی یک پرودکت است که قیمتشان ذکر شده در قوس مشتق پی ایکس ای علامهشان است پی پرایس ایکس یک پرودکت است خب اینجا واحده اندازه گیری چی است یونیت آف measurement اینجا Fs per kg است یعنی امی پرایسز در افغانی مطرح شده دیگه طرف ما quantity supply of the product داریم QS داریم که همیشه امو واحد اندازه گیریشون kg است نه کیلوگرم است کلشون در کیلوگرم است یعنی فرض کنین که یک پرودکت است به طور مثال بورا است پرایسشون در مارکت 5 افغانی است یعنی 1 kg قیمتشون 5 افغانی است دای پرایس تولید کننده بورا 25 kg در مارکت چی میکنه عرضه میکنه همون رقم اگر پرایس بلند شود دا شود سپلای هم چی میشه زیاد میشه و چرا زیاد میشه گفتم که پرودوسر همیشه میخواد که پروفیت خود چی کنه زیاد کنه یا بلند کنه و به او خاطر میخواد که تولید چی کنه زیاد کنه که زیاد بفروشه و زیاد عاید به دست بیاره پرایس دیگه هم اگر بلند شود ارزا هم چی میشه بلند میشه یعنی شما اینجا میتونین که ببینین که وقتی که پرایس زیادتر میشه ارزا هم زیادتر شده میره صحیح شد امی دیتا را در گراف اینجا چی میکنیم شو میکنیم ما اینجا ورتیکل اکسس داریم و هوریزونتال اکسس داریم در ورتیکل اکسس ما پرایس آف پرودکت داریم اینجا گرفتیم یعنی امی پرایس آف پرودکت امی دیتا را اینجا در ورتیکل اکسس اندازه گیری میکنیم و امی کوانتیتی کی بود کوانتیتی سپلای کی بود ایرا در هوریزونتال اکسس گرفتیم خب اینجا شروع کردیم 5 است 10 تا 15 20 25 صحیح شد این خب پرایس شد امی کوانتیتی شد 25 50 75 100 125 بعد اینجا طبق تیبل اینجا وصل میکنیم که وقتی که پرایس 5 بود ارزا 25 بود وقتی که پرایس 5 است ارزا 25 است صحیح شد همین نقطه است بعد از او وقتی که پرایس 2 شد ارزا هم زیاد شد 50 اینجا نقطه شد با وقتی که پرایس 15 بلند شد با 15 رسید ارزا هم زیاد شد با 75 رسید تا اینجا همین نقطه شد همین رقم سر 20 پرایس ارزا 100 است همین نقطه است و سر 25 پرایس ارزا 125 است همین نقطه است همین تمام نکات را وصل میکنیم همین خط را به دست میاریم همین خط را چی میگیم سپلای کرو میگیم یعنی سپلای کرو چی را نشان میده مثبت ریلیشنشیپ نشان میده وقتی که پرایس بلند میره تا ارزا هم چی میشه زیاد میشه دلیلشان چی است که پرودوسر میخواد که زیاد پروفیت به دست بیاره خب لا اف سپلای چی است د چپتر سیوم لا اف دیماند خوانده بودیم اینجا لا اف سپلای را میخوایم لا اف سپلای ای میگه یا مفهوم شانی است که وقتی که هر پرودکت باشه هر پرودکت اگر پرایسشان در مارکت بلند رفت تولید کننده شان زیاد عرضه میکنه و اگر پرایسشان پایین رفت در مارکت تولید کننده شان عرضه را چی میکنه کم میکنه به شرطی که دیگه عوامل چی باشه ثابت باشه The English law of supply states that when the price of a product increases, the producer will increase the supply of the product and vice versa. Vice versa chimana baraxation. When the price of the product decreases, the supply will also decrease. Baraxation. Vice versa means barax. Shart amias holding constant all other factors دیگه عوامل باید چی باشه ثابت باشه عوامل کدام است اینجا ذکر شده که other variables are constant کدام تکنولوژی باید constant باشه prices of raw material باید constant باشه مزد لیبر یا لیبر wages باید constant باشه natural factors دی سیزن است ای باید constant باشه این چیزا وقتی که امی عوامل ثابت باشه باز دو قسمت ما میتونیم که بگیم که اگر پرایس بلند میشه عرضه هم بلند میشه و اگر پرایس کم میشه عرضه هم کم میشه این بود law of supply دیگه کانسپت دی چپتر موومنت اند شفت است مثل دی چپتر دیماند واری اینجا هم ما موومنت اند شفت داریم موومنت معنیشان حرکت است و شفت معنیشان انتقال است موومنت اینجا چی معنی میده movement in supply curve movement in supply occurs
یعنی حرکت د سپلای واقع میشه. حالا این سر گراف صحبت میشه یا صحبت میکنیم که حرکت سر گراف اینجا مطرح هست. همین حرکت چی نشان میده؟ movement in supply occurs only because of changes in the own price of the product and not because of the changes in the other factors. خب ایره تشریح میکنیم. یعنی موومنت به خاطر چی واقع میشه؟ به خاطر change in price واقع میشه، نه به خاطر دیگه فاکتورها. خب shift به خاطر چی واقع میشه؟ shift in supply curve occurs due to change in other factors and not in the price of the product. یعنی shift انتقال است یا تغییر در ارزا است که دلایلشان دیگه عوامل است، نه که پرایس پروداکت است. خب پرایس پروداکت دلیلشان نیست. پرایس پروداکت دلیل موومنت است و دیگه عوامل دلیل شفت است. خب بیا که ببینیم که چطور موومنت و شفت واقع میشه. اینجا باز هم تشریح کردیم که movement on supply curve shows change in quantity supply. ای چی نشان میده؟ این حرکت تغییر در تقاضا یا quantity supply که است دو تغییر نشان میده. دلیلشان چی است؟ due to change in the price of the product. اینجا دلیل هم ذکر شد. ما دو قسم movements داریم. There are two kinds of movements, expansion and contraction. Expansion چی است؟ Expansion shows increase in quantity supply due to increase in price of the product. صحیح شد؟ وقتی که پرایس زیاد میشه عرضه هم زیاد میشه و این در گراف expansion به وجود میاره، یعنی حرکت expansion به وجود میاره. برعکسشان ما contraction داریم. contraction چی است؟ shows decrease in quantity supply due to decrease in the price of the product. بیاین که در گراف اینجا تشریح کنیم. امی ما سپلای کرف داریم. اگر پرایس ما P3 باشه باز اینجا سپلای ما چند است؟ Q3. اگر پرایس ما بلند شه و با P1 بره باز عرضه ما هم زیاد میشه. این از یمی پوینت رفته با نمی پوینت اینجا تیر دادیم. امی تیر چی نشان میده؟ که حرکت شد از امی پوینت به ای پوینت. یعنی از امی پوینت به ای پوینت چی زیاد شد؟ عرضه زیاد شد. عرضه چرا زیاد شد؟ چرا که پرایس زیاد شد. ها این چی؟ این کدام حرکت است؟ اینجا تیر دادیم ای اکسپنشن است. اما رقم ای هم اکسپنشن است، ای هم اکسپنشن است. برعکسشان کانترکشن داریم. اگر پرایس ما P2 باشه عرضه ما Q2 است. اگر پرایس ما کم شود Q2 یا عرضه ما هم کم میشه، یعنی از امی پوینت به ای پوینت حرکت میشه. تولید کننده از امی پوینت به ای پوینت حرکت میکنه. ایرا کانترکشن میگه. این امی تیر اینجا و دادیم که امی تیر چی نشان میده؟ کانترکشن. کانترکشن چی مانه؟ دیکریز در چی؟ در عرضه کم میشه. امی کانترکشن هم است. از امی پوینت به ای پوینت ای هم کانترکشن است و ای هم کانترکشن است. خب ای خوش شد موومنت. اردوشان تشریح کردیم. شفت چی است؟ shift in supply curve shows change in quantity supply. ای هم change نشان میده. البته عواملشان فرق میکنه due to change in other factors. اینجا پرایس مطرح نیست. اینجا چی با مطرح است؟ due to change in other factors. other factors کدام است؟ raw material قیمت مواد خام اگر تغییر کنه باز supply curve چی میکنه؟ shift میکنه. labor wages اگر تغییر کنه supply curve shift میکنه. اگر other input prices تغییر میکنه supply curve shift میکنه. season موسم اگر تغییر کنه supply curve shift میکنه. تکنولوژی اگر تغییر کنه supply curve shift میکنه. بیان که ببینیم یک مثالشان. خب فرض کنین اینجا ما if raw material prices decreases امی ایرو امی تیر پایین طرف است این decrease نشان میده. یعنی اگر مواد خام قیمتایشان پایین بره یعنی مواد خام ارزان شود باز چطور میشه؟ تولید کننده حالا میتونه که زیاد مواد خام بخره و تولید را چی کنه؟ اضافه کنه. اینجا پرایس تغییر نمیکنه. پرایس امو پرایسز است 5 10 15 20 25 پرایسز امو است. فقط چی را تغییر دادیم؟ مواد خام قیمتا را پایین کردیم. صحیح شد؟ اینجا مواد خام قیمتا ذکر نیست. البته فرض کردیم که مواد خام چی شده؟ قیمتشان پایین شده یعنی ارزان شده. حالی تولید کننده میتونه که زیاد و میخواه که زیاد تولید کنه چرا که مواد خام چی شده؟ چیپ شده یعنی ارزان شده. خب این چی رقمی تاثیر میاره سر سپلای کرف؟ این سپلای کرف را شفت میکنه.
هنا أمي تيرو إي old supply curves وإي new supply curves خو إنجا نشتا كده new supply curve أمي تير إي طرف إي outward shift نشان متى outward shift in supply curve occurs خو the supply curve کدام shift واقع شد outward چی مانا طرف بیرونی یعنی زیاد شد سر امو پرایس حالا بیان که ببینیم پرایس 25 است اول ارزا چقدر بود 125 حالا ارزا چقدر شد 150 شد اینا چرا به 150 شد چرا که مواد خام چی شده قیمتشان پایین شده یعنی ظرفیت تولیدی پرودوسر زیاد شده امو رقم اگر پرایس 20 بود دو پرایس سابق چقدر ارزا میشد 100 میشد حالا چقدر میشه 127 میشه صحیح شد چرا مواد خام قیمتاش شده پایین شده خوی کدام شفت آورد به وجود outward shift صحیح شد برعکسشان ما داریم inward shift داریم یعنی فرض کنیم که مواد خام قیمتا بالا رفته بلند رفته مواد خام expensive شده حالا پرودوسر نمیتونه که زیاد تولید کنه چرا که مصارف تولید زیاد شده چرا که price of چی زیاد شده price of مواد خام یا raw material prices بلند شده خب این چی رقمی تاثیر میاره سر سپلای کرو اول د سابق سپلای کرو ای بوده حال ای شده این ناو سپلای کرو شده چرا ای شده چرا که حال تولید کم شده این اول سر 25 پرایس ارزا چی کمی بود 125 حال چی کمی شه این امیر دی سپلای کرو این امی نقطه است که اینجا ما کرسر این ای کرسر اینجا استاد کردیم د امی 25 پرایس حال ما چقدر ارزا داریم این این امی قاسته این چقدر شد 80 بگیرین دیگه صحیح شد یعنی 80 حال چی میشه ارزا میشه سر امو 25 پرایس که اول 25 ارزا بود حال چند است 80 است چرا که اینجا قیمت های مواد خام چی شده بلند رفته و امی رقم سر 20 پرایس هم ارزا چی شده کم شده این ای ارزای نو است اول چی کمی شد the old supply curve the سابق 100 میشد سر 20 پرایس حالا چی کمی شد 20 50 این و 75 ای چند میشه 60 میشه فرض کنیم خب ای چی نشان میده ای decrease in supply نشان میده یعنی وقتی که supply curve inward shift میشه امی کدام شفت است inward تیر ای طرف باشه inward shift ای inward shift چی نشان میده decrease in supply نشان میده چی نشان میده decrease in supply و دلیلشان چی است وقتی که raw material prices چی شده زیاد شده supply curve inward shift شده یعنی کم شده supply صحیح شد I hope this concept of movement and shift is cleared and if still you have any question you can ask me in the group your homework for today that is you work on all these movement and shift you write it down you make your own graph and you take the pictures of that and share it in the group okay so I'll be waiting for your homeworks those who are participating I'll be rewarding them those who are not they will be losing marks so the homework should be taken very seriously thank you guys have a good day Khuda Hafiz